خودشیفته ها دور از چشم شما کارایی میکنن که شما روحتون هم از اونا خبر نداره. مثلا اونا میرن پیش دیگران شما رو خراب میکنن و میگن که بابا این عصبی ناپایدار دیوونه است، اینجوری نگاش نکن، تو خونه مثل زهر مارمون اصلا نمیشه باشه کلمه حرف بزنی، نمیدونم وا دارم از دستش دیوونه میشم، از این داستانا. میدونید برای این کار میکنه که اگر روزی شما حرفی زدید بر علیهش کسی حرف شما رو باور نکنه. یه کار دیگه خودشیفته ها دور از چشم شما انجام میدن این هست که عمیقا میرن در نقش قربانی. اونا تو رفتار میکنن که انگار آدم مهربون، صلح طلب و کسی هستن که در زندگی دنبال آرامش هستن. یعنی شما هستین که همه چی رو خراب میکنین. مثلا میگن که من همه کار براش انجام میدم ولی هیچ وقت کافی نیست، من واقعا میخوام بهش کمک کنم ولی نمیدونم چرا همیشه دست من ناراحته، بابا اصلا من میسین چشه. در حالی که داره شما رو مدام مورد دستکاری روانی، مورد گسلایت کردن و سوء استفاده قرار میده. یه کار دیگه که خودشیفته ها دور از چشم شما انجام میدن این هست که خودشونو خیلی جلو دیگران بی‌نقص نشون میدن. البته ممکن جلو شما این کارو انجام بدن. میدونید اونا خودشونو آدمی جذاب، سخاوتمند و مهربون نشون میدن و البته برای تحت تاثیر قرار دادن دیگران واقعا از هیچ تلاشی هم دریغ نمیکنن. با این حال میدونید یه کاری میکنن که بقیه به عقل شما شک کنن که این چرا با داشتن چنین گوهر نایابی در چنگالش باز قدرشو نمیدونه. واقعا پشت سر شما اینجوری فکر میکنن. هدفشون هم این هست که کسی حرفای شما رو باور نکنه که این آدم پشت درهای بسته چه هیولاییه. یه کار دیگه که خودشیفته ها دور از چشم شما انجام میدن لاس زدن و پیوسته دنبال شکار جدید گشتنه. اونا در تمام مراحل زندگیشون دنبال شکارهای جدید میگردن، حتی وقتی که در اوج رابطه عاطفی باشن. اونا خیلی خوب میدونن که تو هر رابطه‌ای که هستن که علاقه در کار نیست و میدونن دارن نقش یک عاشق یا یک همسر علاقمند رو بازی میکنن و بنابراین خیلی زود دستش رو میشه و اونا همیشه آماده رفتن هستن، رفتن خودشون، رفتن شما. اگه شما رفتید که رفتید، اینا بالاخره خودش میره و اونا همیشه یک نفر اون پشت دارن برای اینکه یکی دو قدم از شما جلوتر باشن. بالاخره وقتی رابطه تموم میشه اونا سریع میرن رابطه بعدی و شما میمونید و خودتون. اینا کارهایی هست که خودشیفته ها دور از چشم شما انجام میدن. اگر موارد دیگه هست شما میتونید زیر این پست برای من کامنت کنید.